رفقا سلام. تو این ویدیو قراره با هم دیگه دلایل بد روشن شدن خودرو یا دیر روشن شدن خودرو در همه حالت‌ها، چه صبح، چه گرم، چه سرد، هر حالتی که موتور داره، اگر خودرو دیر روشن میشه یا با چند تا استارت پیاپی باید روشن میشه یا بد روشن میشه و بعد از روشن شدن هم بد کار میکنه و ریپ میزنه، این دلایل رو میخوایم تو این ویدیو با هم یاد بگیریم. این ویدیو تنها اگر خودرو در هنگام روشن شدن به سختی روشن میشه و وقتی بعد از روشن شدن یه مقدار هم ریپ داره، اول باید بررسی کنه که در این حالت از اگزوز دود سیاه مشاهده میکنیم تک کار کردن موتور وجود داره یا نه. بعد از اون اولین کاری که باید کنید اینه که بررسی کنید ببینید رله دود مشکل نداره، سوکت اون دچار سولفاته شدن هست یا نه، که چون رله دود اگر سولفاته شده بشه سوکت اون یا خراب باشه باعث عدم کار کردن درست رله دود و نرسیدن برق به کوئل ها و انژکتورها میشه. بعد از اون اولین چیزی که باید چک کنید چک کردن انژکتورها هستش. اگر انژکتورها نشتی داشته باشن بعد از خاموش شدن ماشین بنزین اضافی به پشت سوپاپ ریخته میشه و خودرو بعد روشن میشه، دیر روشن میشه، که باید روی دستگاه انژکتور شور سوزن‌ها رو بررسی کنیم، تست فشار بگیریم ببینیم آیا این سوزن‌ها نشتی دارن یا نه. همچنین اگر شمع و وایر ضعیف باشه یا مشکل داشته باشن خودرو بعد روشن میشه. ممکنه وایر شمع برق‌دوزی داشته باشه، باید برق‌دوزی وایر شمع رو بررسی کنیم و همچنین فیلر دهانی شمع رو بررسی کنیم. اگر دهانی شمع اون بسیار بیش از حد استاندارد باشه باعث میشه که این جرقه به درستی صورت نگیره و خودرو دیر روشن بشه. ضمن اینکه ممکنه خود شمع هم از قسمت سرامیک اون شکسته شده باشه و شکستگی سرامیک باعث برق‌دوزی شمع باشه. همچنین اگر خودرو دوگانه بود باید چک کنید در هنگام استارت زدن سوخت گاز و بنزین همزمان وارد مدار میشه یا نه، که اون هم به دلیل معیوب بودن سیستم گاز هستش، چون در این صورت مخلوط سوخت بسیار غنی میشه و این غنی بودن مخلوط سوخت باعث میشه که خودرو دیر روشن میشه یا بد روشن بشه. ضمن اینکه پارامتر دمای آب رو هم باید چک کنیم و اگر در اثر معیوب بودن سنسور دمای آب در هنگام گرم بودن موتور به اشتباه دمای سرد بودن رو ارسال کنه سوخت بیشتری پاشش میشه و مقدار زیاد سوخت باعث میشه که خودرو به سختی روشن بشه. همچنین اگر در زمان سرد بودن موتور به اشتباه گرم بودن موتور رو گزارش کنه سوخت کمتری پاشش میشه و این هم باعث بد روشن شدن و ریپ زدن موتور میشه. در برخی مواقع هم تو خودروهایی که دریچه گاز سیمی دارن خرابی استوپر موجب بد روشن شدن یا دیر روشن شدن موتور میشه، که در این صورت فقط در هنگام فشار دادن پدال گاز خودرو روشن میشه. یعنی به دلیل خرابی استوپر مسیر هوای ورودی و مانیفول بسته میشه، که البته من راجع به استوپر موتور ویدیوی کاملی در کانال گذاشتم، لینکش رو بالا میذارم، توصیه میکنم اون رو هم ببینید. ضمن که شما باید در دستگاه دیار پارامتر دمای آب و دمای هوا رو چک کنید ببینید در لحظه استارت دمای درستی رو نشون میده یا نه. همچنین باید در نظر داشته باشید سوخت اضافه باعث خروج دود سیاه از اگزوز میشه. در برخی مواقع سوپاپ یک طرفه پمپ بنزین هم خرابه که باعث میشه بنزین از ریل سوخت به طرف باک بنزین برگرده. ببینید این سوپاپ به این دلیل در پمپ بنزین قرار داره که بنزین همیشه در ریل سوخت و پشت سوزن‌ها برای لحظه استارت اولیه آماده به کار باشه و اگر این سوپاپ خراب باشه این بنزین از قسمت ریل خارج میشه و به سمت باک هدایت میشه. در این حالت با چند بار استارت زدن بنزین به ریل میرسه و بعد از اون خودرو روشن میشه. برای تست این قسمت هم باید حتما از فشارسنج پمپ بنزین استفاده کنیم، که در این صورت بعد از متصل کردن فشارسنج پمپ بنزین فشار باید در حالت 3.5 بار ثابت باشه و وقتی خودرو هم خاموش میشه نباید فشار پمپ پایین بیاد و حداقل 30 دقیقه فشار بنزین رو تا حداقل 2 بار این سوپاپ باید حفظ کنه. همچنین یه تست دیگه هم برای سلامت سوپاپ یک طرفه پمپ بنزین وجود داره که البته در اکثر اوقات میشه به این تست اتکا کرد، در برخی مواقع هم نمیشه که توضیح میدم خدمتتون.
اگر سوپاپ یک طرفه پمپ ایراد داشته باشه و بنزین به باگ برگشت بخوره، با چند بار باز و بست سوئیچ و فعال شدن پمپ بنزین به ریل میرسه. پس اگر فشارسنج پمپ بنزین در دسترستون نبود، میتونید برای تست خرابی سوپاپ یک طرفه چند بار سوئیچ رو باز و بسته کنید و بعد از اون استارت بزنید. اگر با استارت زدن خودرو روشن شد، یعنی سوپاپ یک طرفه پمپ بنزین خراب. چرا میگم نمیشه بعضی مواقع به این اتکا کرد؟ چون به دو دلیل. اولا که ممکنه تحریک پمپ بنزین با باز کردن سوئیچ فعال نباشه یا خراب باشه، یعنی شما سوئیچ هم باز میکنید ولی پمپ بنزین فعال نمیشه. دو، ممکنه خرابی اون به خاطر استوپر باشه، یعنی بعد روشن شدن موتور به خاطر استوپر باشه، یا شما بعد از باز و بسته کردن سوئیچ خودرو استوپر اون بوبین اون فعال میشه و حالت رفت و برگشتی و استوپای خودش رو انجام میده، اون موقع خودرو روشن میشه. یعنی اگه استوپر ضعیف هم باشه، با باز و بسته کردن سوئیچ ممکنه خودرو روشن میشه. بنابراین برای اتکا به این تست که سوئیچ رو باز و بسته کنید با بنزین فعال بشه، باید از این دو حالت مطمئن باشید. یعنی اول باید استوپر رو تست کنید، بعد هم دقت کنید که با باز شدن سوئیچ آیا پمپ بنزین تحریک میشه و در واقع فعال میشه یا نه. همچنین در برخی مواقع باز شدن یا بیرون اومدن شیلنگ خلای بوستر از قسمت مانیفولد باعث میشه که هوایی که بعد از دریچه گاز توسط استوپر به مانیفولد میرسه، از طریق این سوراخ که روی مانیفولد قرار داره و شیلنگ بوستر به اون متصل هستش خالی بشه و خودرو روشن نشه یا بلافاصله بعد از روشن شدن خاموش بشه. دلیل دیگه بعد روشن شدن خرابی سوکت کوئل هستش که باعث میشه ولتاژ درستی به کوئل نرسه و نیاز به چند تا استارت باشه. سوکت کوئل رو باید در بیارید، بررسی کنید پین‌های اون گشاد نشده باشه، سولفات شده نباشه و همچنین سیم و اتصالی نسبت به اتصال کوتاهی نداشته باشه در قسمت سوکت. دلیل دیگه اون هم سنسور دور موتور هستش. اگر سنسور دور موتور کثیف باشه و قسمت مغناطیسی اون جرم زیادی داشته باشه، ممکنه در لحظه استارت پالس درست به ECU و فعال شدن پمپ در اثر اون پالس ارسال نشه، که در این صورت باید دقت کنید در لحظه استارت اگر عقربه دور موتور حرکت کرد، یعنی سنسور دور موتور داره کار خودش رو انجام میده. اما اگر حرکت جزئی نداشت، باید سنسور دور موتور رو از روی گیربکس باز کنید و شستشو بدید. اگر باز هم بعد از شستشو عقربه دور موتور در هنگام استارت حرکت جزئی نداشت، سنسور دور موتور رو باید تعویض کنید. همچنین اتصال بدنی ضعیف یا جرم گرفتگی در قسمت اتصال بدنی که به گیربکس هستش باعث بعد روشن شدن موتور میشه که باید حتما اتصال بدنی خودرو قوی باشه، مخصوصا تو خودروهای با مدل پایینتر و فرسوده تر. اتصال بدنی هم که روی گیربکس قرار داره باید حتما تمیز کنید و محکم اون رو ببندید. همچنین سوکت پمپ بنزین هم باید بررسی بشه و اگر سولفاته شده باشه یا جرم زیادی روی اون باشه، باعث دیر عمل کردن پمپ میشه و خودرو بعد روشن میشه. سوکت پمپ بنزین رو باید از روی پمپ بنزین خودرو باز کنید، با اسپری انژکتورشو و اسپری WD-40 اون رو تمیز کنید، باد بگیرید و دوباره ببندید تا به درستی پمپ بنزین کار کنه. ایراد دیگه‌ای که باعث دیر روشن شدن خودرو یا بعد روشن شدن اون میشه، گرفتگی فیلتر بنزین هستش که باعث میشه بنزین به درستی به سمت ریل سوخت حرکت نکنه، فشار پایینی داشته باشه که خودرو هم دیر روشن میشه و هم باعث بدکار کردن موتور میشه. بنابراین سعی کنید فیلتر بنزین را به موقع و هر 10 تا 15 هزار کیلومتر تعویض کنید. خب دوستان، ممنونم که این ویدیو تا مشاهده کردید. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. لایک و کامنت فراموش نشه و همچنین اگر شما با همچین مشکلی مواجه بودید قبلا و دلیلی بجز این دلایلی که خدمتتون عرض کردم بوده، در قسمت کامنت ها دلیل اون رو بیان کنید تا من و بقیه دوستان هم از اون استفاده کنید. موفق و مؤید و پیروز باشید.